امشب در 24 نامه 50 نماینده کنگره آمریکا به جو بایدن. پیش از در جریان گذاشتن کنگره از مفاد توافق احتمالی با ایران هیچ تصمیمی گرفته نشه. در آستانه سفر رئیس موساد به واشنگتن و صحبت درباره تهران، نشریه هارتز گفته اسرائیل هیچ گزینه نظامی واقعی برای مقابله با ایران نداره. افزایش 40% صادرات نفت خام ایران به چین در ماه گذشته. آیا بازگشت به برجام به حل بحران انرژی در اروپا کمک میکنه؟ و مرگ نویسنده‌ای در تبعید. عباس معروفی خالق سمفونی مردگان درگذشت. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. گروهی 50 نفر متشکل از نمایندگان جمهوری‌خواه و دموکرات کنگره آمریکا در نامه‌ای به جو بایدن از او خواستند تا پیش از در جریان گذاشتن کنگره از مفاد توافق احتمالی با ایران هیچ تصمیمی نگیره. در این نامه از بایدن خواسته شده تا سپاه پاسداران رو همچنان در فهرست گروه‌های تروریستی نگه داره، از ارسال اورانیوم غنی شده ایران به روسیه جلوگیری کنه و به جمهوری اسلامی اجازه نده تا برای دور زدن تحریم‌ها به روسیه کمک کنه. نمایندگان در این نامه گفتند که عمیقاً نگران مفاد توافق با کشوری هستند که حامی اصلی تروریسم در جهان. همزمان با این نامه 5000 نفر از مقامات امنیتی و نظامی پیشین اسرائیل هم از بایدن خواستند تا زیر بار امضای هیچ گونه توافقی با ایران نره. همکارم سمیرا قرایی همینجا در واشنگتن هست و به ما پیوسته. سمیرا، بیشتر به ما بگو در مورد این نامه. میدونیم که دیروز هم تعداد دیگر از دموکرات‌ها همچین نامه مشابهی رو نوشته بودن. این در ادامه همون هست بگمانم. در ادامه همون هست. این نامه به ابتکار جاش گاتهایمر، نماینده دموکرات مجلس نمایندگان تهیه شده. در ابتدا 30 امضا از سوی دموکرات ها داشت، اما پیش از اینکه به کاخ سفید فرستاده بشه، در واقع پیشنویسش روز گذشته آماده شد و امروز تونست 20 امضای دیگه هم جذب بکنه و از اینکه یک نامه تک حزبی باشه بدل شد به یک نامه که حمایت هر دو حزب رو داره. 16 نماینده جمهوری خواه هم پای این نامه رو امضا کردن. 4 دموکرات دیگه هم پیوستن. 34 دموکرات، 16 جمهوری خواه، مجموعاً 50 نفر نامه رو امضا کردند. به کاخ سفید ارسال شده و مهمترین نکته که درش صحبت میشه بحث یک بندی هست که قرار هست که احتمالاً در متن نهایی توافق بیاد و اون همین هست که ما هفته گذشته هم راجعش صحبت کردیم، این که اگر یک فرد غیر آمریکایی بخواد با یک فرد ایرانی تجارت بکنه و اون فرد ایرانی در فهرست تحریمی‌های آمریکا نباشه، هیچ تحریمی متوجه اون فرد غیر آمریکایی نشه. حتی اگر فرد ایرانی یک رابطه، یک نزدیکی، رابطه تجاری داشته باشه با یک فردی که او در لیست تحریمی‌های آمریکاست، باز هم اون شرکت یا اون فرد غیر آمریکایی متوجه تحریم نشه. این نمایندگان میگن این مسئله زاست برای اینکه اون فردی که در لیست تحریمی‌های آمریکاست احتمالاً به خاطر مسائل مرتبط به تروریسم در لیست تحریمی هاست و به این ترتیب تاثیرگذاری تحریم‌های آمریکا که در رابطه با نقض حقوق بشر و در رابطه با تروریسم هست از بین میره، رقیق میشه این تحریم ها و اون تاثیرگذاری رو دیگه نداره. بخش دیگری که خودت هم اشاره کردی بحث روسیه است که در زمانی که 2015 برجام اجرایی شد، روسیه نقش بسیار بزرگی داشت در کمک کردن به اجرایی شدن این توافق. قرار شد بخشی از آب سنگین ایران به روسیه بره، قرار شد بخشی از اورانیوم غنی‌سازی شده ایران که در سطح بالا غنی‌سازی شده بود به روسیه فرستاده بشه. روسیه یک قرارداد 10 میلیارد دلاری برای ساخت زیرساخت‌های هسته‌ای با ایران امضا کنه. حالا جهان عوض شده. روسیه با اوکراین در جنگ، آمریکا با روسیه روابط تیره‌ای داره و این اعضای مجلس نمایندگان میگن که روسیه و ولادیمیر پوتین یک جنایتکار جنگی هست و نباید اجازه بده بایدن که چنین چیزی بخواد اتفاق بیفته و چنین توافقی احیا بشه. اما گذشته از این نامه، تحولات خبری که فردا داریم راجع به اینکه حالا جمهوری اسلامی ایران جواب کی میده چگونه است، آکسیوس یک گزارش رو منتشر کرده و میگه که آمریکا از طریق اتحادیه اروپا به ایران خبر داده که بحث برجام و مذاکرات هسته‌ای رو با بحث اختلافاتش با آژانس پیوند نزنه که اگر چنین بکنه لغو تحریم‌های آمریکا به تعویق خواهد افتاد. قرار هست در یک بازه 4 باهه دو طرف به شکل گام به گام برگردن به تعهدات هسته‌ای و تعهدات اقتصادی خودشون. آمریکا میگه که بعد از 4 ماه، بعد از 120 روز، بخشی از تحریم‌های
عمده‌ای که مد نظر جمهوری اسلامی ایران هست رو برخواهد داشت و در اون زمان ایران باید جواب آژانس رو به درستی داده باشه، به این ترتیب که اگر ایران، در واقع آکسیوس میگه این یک مشوق هست از سوی آمریکا که اگر ایران میخواد که اون تحریم‌های عمده، احتمالاً تحریم‌های بانک مرکزی هست، تحریم صندوق توسعه ملی هست، تحریم شرکت ملی نفت است، اگه میخواد اونا برداشته بشن 4 ماه وقت داره که به آژانس جواب بده. و در تحول خبری دیگری هم خانم لیختنشتاین که خبرنگار مستقل هست در وین میگه که احتمال داره که جمهوری اسلامی در روز شنبه یا یک شنبه نهایتاً پاسخ خودش رو بده. و اسرائیلی‌ها هم به شدت دنبال تحولات مربوط به برجام هستن. میدونیم که رئیس موساد، سرویس اطلاعاتی اسرائیل، هم راهی واشنگتن هست به زودی. راهی واشنگتن، احتمال میره که فردا وارد واشنگتن بشه. ساعتی پیش دیداری داشته با یائیر لاپید، نخست وزیر دولت انتقالی اسرائیل، مشخصا راجع به ایران صحبت کرده. میدونیم که سفر آقای دیوید بارنیا به واشنگتن در رابطه با مسئله هسته ایران هست و توافقی که ممکن هست که انجام بشه و اسرائیل در 10 روز گذشته این سومین فرد بلند پایه است که قرار هست به واشنگتن بفرسته. این بخشی از اون کارزار فشار اسرائیل بر واشنگتن هست. گذشته از اون ما نامه 5000 مقام سابق اسرائیلی رو داریم، کسانی که در بخش‌های امنیتی و دفاعی اسرائیل کار میکنن، نامه به بایدن نوشتن، میگن که اگر این توافق انجام بشه باز هم ایران تا سال 2031 به سلاح هسته‌ای دست پیدا خواهد کرد. اگر که به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه یک مسابقه هسته‌ای در منطقه ایجاد میشه، دولت‌های سنی هم به سراغ تسلیحات هسته‌ای خواهند رفت و پولی هم که عاید ایران خواهد شد به دست حزب الله، حماس و گروه‌های نیابتی تحت حمایت جمهوری اسلامی ایران خواهد افتاد. و در آخرین نکته هم یک مقاله‌ای رو سفیر اسرائیل در بریتانیا منتشر کرده، زیپی هولوویتی، و در این مقاله که در روزنامه تلگرام چاپ بریتانیا منتشر شده به روشنی از بریتانیا و از کشورهای اروپایی میخواد که به توافق نپیوندند و برجام رو احیا نکنند. سمیرا قرایی، همکارم همینجا در واشنگتن، ممنونم از تو. امانوئل مکرون، رئیس جمهوری فرانسه، با ابراز خوشبینی نسبت به توافق احیای برجام گفته امیدواره طی چند روز آینده این توافق امضا بشه. رئیس جمهوری فرانسه در جمع سفرای این کشور گفته توافق بر سر احیای برجام بستگی به تصمیم جمهوری اسلامی داره و الان توپ در زمین ایرانه. حکومت‌های مستبدی وجود دارن که البته خودشون کارهای خودشون رو تایید میکنن، اما ما در مقابله یا مهار اونا مشکل داریم. درباره ایران باید بگم که امیدوارم در چند روز آینده مذاکرات احیای برجام به نتیجه برسه، اما مسئله ایران تنها یکی از مشکلاتیه که جامعه جهانی باهاش دست به گریبانه. مکرون همچنین گفته توافق با ایران بهتر از عدم توافقه. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا، با آقای سمیعی، از یک طرف بسیاری مثل رئیس جمهوری فرانسه ابراز امیدواری میکنن که در روزها، هفته‌های پیش رو توافق حاصل بشه. از طرف دیگه داریم می‌بینیم که فشارها همینجا در آمریکا از طرف کنگره و هم در منطقه از طرف اسرائیل داره بیشتر میشه بر دولت بایدن که این توافق رو امضا نکنه. با درود خدمت شما بایستی عرض بکنم بله، از هر طرف مسئله بخوایم نگاه بکنیم یک سری نقاط قوتی وجود داره، یک سری نقاط ضعف وجود داره. در حال حاضر دولت آقای بایدن بر این تصمیم هست که برگردن به برجام 2015 تا بتونن حداقل میزان غنیسازی اورانیوم توسط جمهوری اسلامی رو تحت کنترل و تحت مهار داشته باشن و به عنوان عامل تشویقی یک مقداری از تحریم ها رو بردارن، اما نه به صورت کلی، اون هم به صورت جزء به جزء و یک مقداری از اول به خاطر راستی آزمایی پول های بلوکه شده جمهوری اسلامی در کره و جاهای دیگر رو آزاد بکنن تا جمهوری اسلامی بیاد و با آژانس به تعامل و به توافق برسه. اما اون چی که آقای رئیسی چند روز پیش اعلام کردن که مسئله پادمان با برجام هیچ ارتباطی نداره، به نظر من کاملا خیال واهی است و دولت امریکا، نه تنها دولت امریکا، هیچ کدوم از دولت‌های اروپایی هم حاضر نخواهند شد که جمهوری اسلامی بتونه به برجامی دسترسی داشته باشه یا احیا بشه اما آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هیچ نقشی درش نداشته باشه. نقش نظارتی آژانس از اینجا به بعد متوجه هستم، ولی چرا
در مورد گذشته فکر میکنید باید حساسیت به خرج بدن؟ چون واقعیتش اینه که بالاخره سرویس‌های اطلاعاتی غربی و خود جمهوری اسلامی هم بالاخره در درون میدونن که برنامه هسته ایران دست کم در زمانی ماهیت نظامی داشته برای دوره‌ای. یعنی چیزی هستش که در خفا میدونن. فقط موضوع اینه که آیا اون رو عملی به صورت عمومی اعلام بکنند یا نکنن. منظورم این هستش که بحث پادمانی آژانس مربوط به گذشته است دیگه، اینطور نیست، مربوط به فعالیت‌های آینده ایران که نیست. کاملا درست میفرمایید، ولی منظور اینها از این هست که به جمهوری اسلامی هشدار بدن که ما میدانیم شما علیرغم توافق‌هایی که داشتیم چه رفتار بدی انجام دادیم، پس خواهشاً دیگه به ما نخواهید بلوف بزنید و بگید همچین چیزی وجود نداره. ما میدونیم وجود داره و ما میدونیم که شما باید این رو درک بکنید. یعنی در واقع میگید که اونها از ایران میخوان که رسما اعتراف بکنه که برنامه‌اش ماهیت نظامی داشته، دست کم در موقع. دقیقاً، یا حداقل بیاد اذعان بکنه که به چه دلیل خاصی. برای اینکه ببینید تا زمانی که جمهوری اسلامی دوربین ها رو خاموش کرده، اجازه بازرسی، اجازه نظارت نمیده، برای همه اذهان عمومی این شک و شبهه رو ایجاد میکنه که یک برنامه خفای نظامی داره. اما وقتی که بیاد اگر به صراحت اعلام بکنه که برنامه‌ای نداره، خب فبها. اگر هم بیاد اعلام بکنه که این یک بعد نظامی داشته ولی الان تغییر رویه داده، این درست خواهد بود. اما در نظام جمهوری اسلامی ما میدونیم که هیچ وقت نیامدن با دست باز و با صداقت صحبت بکنن. ولی آقای سمیعی، خب این هزینه سیاسی برای تهران خواهد داشت دیگه. یعنی فتوای خامنه‌ای و بسیاری از ادعاهای دیگری که در این سالها مطرح کردن رو باید بگن که کذب بوده و برنامه نظامی داشتیم. چرا باید چنین فشار سیاسی غربی ها به خصوص ایالات متحده بر جمهوری اسلامی بیاره اگر به جد دولت بایدن واقعا دنبال امضای سریعتر این توافق برای کنترل کردن برنامه فعلی هسته ایران هست؟ ببینید، اینا فشار رو از اینجا دارن وارد میکنن به خاطر اینکه میدونن اگر جمهوری اسلامی این توافق رو انجام نده، اینها مسئله بعدیشون مسئله موشکی جمهوری اسلامی هست و برای اینکه میدونن اونجا میتونن گلوگاه جمهوری اسلامی رو فشار بدن، دارن سعی میکنن از این طریق به دولت ایران فشار بیارن تا یک نرمش قهرمانانه شماره 2 صادر بشه که از اون طریق بیان بگن ما هدفمون این بوده، اما به خاطر بعضی مسائل و بعضی دیدگاه ها هدفمون عوض شده، ولی الان مجددا بازگشت پیدا کردیم به راه اصلی. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. روزنامه هارتز چاپ اسرائیل با انتشار مقاله گفته این کشور هیچ گزینه نظامی واقعی برای مقابله با اقدامات جمهوری اسلامی نداره و ادعای سیاستمداران اسرائیلی برای آمادگی حمله به ایران عمدتاً برای مصرف داخلی و گمراه کردن افکار عمومیه. به نوشته هارتز، برخلاف عراق و سوریه که محل تأسیسات هسته‌ایشون با حملات هوایی اسرائیل نابود شد، برنامه هسته ایران از نظر جغرافیایی گسترده و زیرزمینیه. هارتز گفته اسرائیل برای از بین بردن این تأسیسات به بمب‌های سنگرشکن نیاز داره که آمریکا اونها را هرگز در اختیار اسرائیل قرار نداده. همزمان وبسایت جویش کرونیکل گفته ایران در سوریه به یک بازیگر کلیدی تبدیل شده. این وبسایت میگه همکاری آمریکا و اسرائیل در سوریه شاید ایران رو با خسارات مادی مواجه کرده باشه، اما مانع فعالیت‌های ایران نشده. به نوشته تحلیلگر مقاله، روسیه اخیراً تعدادی از سامانه‌های موشکی S-300 رو از سوریه خارج و راهی اوکراین کرده، اقدامی که میتونه فرصتی برای آمریکا و اسرائیل برای به عقب راندن ایران در سوریه به وجود بیاره. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن، اینجا در استودیو به ما پیوسته. آقای ندیمی، این حرف رو ما بارها شنیدیم که با فرض اینکه اسرائیلی‌ها بخوان واقعا تأسیسات هسته‌ای ایران رو بمباران بکنن، توانایی نظامیش وجود نداره، هم از حیث فاصله جغرافیایی قابل توجه و هم از حیث تجهیزاتی که نیاز دارن برای اینکه به عمق زمین برسن و تأسیسات هسته ایران رو نابود کنن. واقعا اینطور هست؟ آیا تجهیزاتی دارن یا میتونن داشته باشن که جهان مثلا ازش بی اطلاعه؟ بله، ما بارها در برنامه مختلف راجع به این بحث صحبت کردیم.
خیلی کار سختیه برای اسرائیل. اگر بخواد تأسیسات هسته‌ای ایران رو از بین ببره یا حداقل بهش ضربه خیلی اساسی بزنه، خیلی صحبت شده از تفاوت این کار با حملات مشابهی که اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای عراق کرد در سال 81 و 2007 به سوریه انجام داد. بله این واقعیتیه که ایران از مساحتش 82 برابر اسرائیل، یک کشور خیلی بزرگی هست و تأسیسات هسته‌ایش خیلی پخش هستند. بعضی از اونها مستحکم هستن مثل فوردو که مشخص ترینشه و اصولا نمیدونن که آیا واقعا ما اطلاع کامل دارند از تمام تأسیساتی که به خصوص ساختمانایی که ممکنه اقدامات نظامی اونجا انجام بگیره، چون خیلی کوچیکه، خیلی راحت میشه اون رو مخفی کرد و میتونن در مجموعه صنایع نظامی ایران اونا رو واقعا گم بکنن، همونطور کاری که در گذشته انجام داده بودن. بنابراین ولی اخلال میتونن موقتی. خب طبیعیه. بله اسرائیل نیروی هوایی بسیار قوی داره، حدود 150 هواپیمای جنگنده داره که کاملا میتونن در ایران عملیات انجام بدن. F-16 هاشون 1500 کیلومتر بردشه، F-16 1650 کیلومتر، F-35 1100 کیلومتر برد داره. با تمهیداتی میتونن این برد تا 1600 کیلومتر هم اضافه بکنن. فاصله مرز ایران تا اسرائیل 1000 کیلومتر هستش. بنابراین برای برگشتش بعد به مشکل خب مسئله سوختگیری هوایی اینجا خیلی مهم هست. الان اسرائیل تعداد خیلی کمی، واقعا از تعداد انگشتان یک دست کمتر هواپیمای سوخترسان داره که خیلی قدیمی هستن. دنبال این هست که اسرائیل اینا رو جایگزین بکنه که همین دیروز قراردادی بستن برای 4 تا هواپیمای سوخترسان جدید. یکی از مسائل، یکی از اون در حقیقت سنگ‌هایی که باید از جلوی پاش برداره اسرائیل برای اینکه موفق باشه در حمله به ایران، این هواپیمای سوخترسان پیشرفته‌ای که باید به دست بیاره. در نهایت حمله کردن با هواپیماهای جنگنده سرنشیندار به تأسیسات هسته ایران کار خیلی سختی هست. باید در چند موج انجام بگیره، شاید چند روز و چند هفته هم انجام بگیره. واقع گرایانه واقعا بدون حمایت آمریکا به نظر همین مقاله هارس اونطوری که شما دارید میگی درست به نظر میاد. البته هارس یه نشریه چپگرا است، آقای یوسی ملمن هم به همین ترتیب، ولی میخوان این نکته رو کاملا روشن بکنن که اسرائیل باید این تعارفات رو بذارن کنار و واقعیت رو بگن. بله خیلی کار سخت خواهد بود بدون حمایت آمریکا. به نظر من اسرائیل در نهایت دنبال این خواهد رفت. حرفتون رو قطع می‌کنم. خود آمریکا هم امروز داشتیم کمی بیشتر با همکاران بحث می‌کردیم. خود آمریکا هم اگر بخواد این بمبای سنگر شکن رو استفاده بکنه، به هواپیمای سنگینی مثل B-52 نیاز B-2 احتیاج داره و برای آوردن اونها به آسمان ایران، همه اینا البته تئوری هست دیگه، گمان می‌کنم یک جنگ تمام عیار نیازه، اینطور نیست؟ دقیقاً باید سیستم پدافند هوایی ایران کاملا از کار بیفته. حالا این کار با روش‌های جنبشی اصطلاحاً میگن، یعنی با موشک و بمب و اینا باید انجام بگیره یا به وسایل الکترونیکی و سایبری. ولی در نهایت اگر اسرائیل میخواد که به تنهایی تأسیسات اتمی ایران رو به طور جدی بهش ضربه بزنه، باید دنبال این باشه که موشک‌های زمین به زمینی با کارایی مشابه ایران، یعنی به صورت نقطه زن به دست بیاره که دنبالش هم هست. و باید همکاری آمریکا رو داشته باشه حداقل در مراحل بعدی، چون مسئله جستجو نجات و نجات دادن خلبانایی که در ایران سقوط میکنن هم یک بحثی هستش که الان اسرائیل داره دنبال اینه که 12 هلیکوپتر پیشرفته بخره و اگر بتونه همکاری کشورهای منطقه رو جلب بکنه برای اینکه این پشتیبانی رو بهشون بده، خب یک گامی به جلو هست. در نهایت شاید واقعا اسرائیل نیاز به این داشته باشه که یک تهدید هسته‌ای بکنه ایران رو که اگر این کار نکنیم ما با بمب هسته‌ای بهتون ضربه میزنیم، که برخی از جناح‌های خیلی تندرو در آمریکا و اسرائیل هم دقیقاً همین رو میخوان. همین چندی پیشه که از مقامات نظامی دولت بوش همینجا در واشنگتن دی سی در یک محفلی میگفت که موقعی که حرف از این شد که ایران برنامه‌های هسته‌ای داره و اون موقع ایالات متحده در عراق حضور داشت، ما گمانمون این بود که آسمان، نگفت چه کشوری ولی احتمالاً اشارش به عراق بود، با توجه به اینکه آسمان کم و بیش باز هست برای اسرائیل، احتمالاً همون اوایل اسرائیل میره حمله میکنه و باورش این بود که بسیاری در دولت بوش متعجب شده بودن که شاید چرا اسرائیلی ها اقدام مشابه در مقایسه با عراق و سوریه در ایران نکردن. بله بعضیا در اسرائیل میگن اگر واقعا ما می‌خواستیم حمله بکنیم بعد همون موقع سال 2009 این کارو می‌کردیم. سال 2012 اگر یادتون باشه همین بحث‌ها بود و همینطور صحبت بود که واقعا کار سختی بمباران ایران. اون زمان گفته میشه آقای احود باراک تصمیم گرفته بود که این بمباران رو انجام بده ولی به دلایلی این کارو منصرف شد. تا اینجا هستی در مورد سوریه هم بپرسم، جغرافیایی که همین الان بالاخره جنگ نیابتی جورایی بین ایران و اسرائیل در جریان، به مقاله اشاره کردیم که
گفتند که آنچنان هم که تصور میشه اینطوری نیستش که اسرائیل دست بالا رو در سوریه داره. ممکنه یه ضربات مادی به جمهوری اسلامی زده باشه، اما همچنان نقشی که ایران در سوریه داره بازی میکنه نقش پررنگی است. به خاطر اینکه ایران روی زمین هستش. تا شما پاهاتون روی زمین نباشه نمیتونین دست بالا داشته باشین. اسرائیل هر چقدر اطلاعات دقیقی داشته باشن از فعالیت‌های جمهوری اسلامی، در نهایت باید با هواپیما و درون و اینجور وسایل ضربه خودشون رو بزنن و چون ایران در تمام سوریه حضور داره میتونه خیلی سریع مهره خودش رو جابجا بکنه روی زمین یا زیر زمین. و کوتاه بپرسم این حضور رو فکر می‌کنید تا چقدر میتونه ادامه بده با توجه به اینکه بالاخره شرایط سوریه داره تغییر میکنه، دولت مرکزی بخش قابل توجهی از کشور الان دوباره کنترلش رو در دست گرفته، روس‌ها هم که درگیر اوکراین هستن، گفتیم سامانه‌های 300 رو دارن خارج میکنن برای بردن به نزدیکی اوکراین. در چنین شرایطی چقدر ایران میتونه توجیه بکنه ادامه حضورش رو در سوریه؟ بله این یک سوال خیلی خوبیه. تا زمانی که بشار اسد حاضر باشه این حضور رو تحمل بکنه و خب الان بشار اسد هنوز احساس میکنه که مدیون به ایران. اگر این احساس همچنان ادامه پیدا بکنه و ایران بتونه به سوریه نشون بده که حضور ما میتونه به نفع شما هم باشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن. نیویورک تایمز میگه حتی احیای توافق برجام و لغو تحریم‌های نفت و گاز ایران به کاهش قیمت انرژی در جهان و بحران انرژی در اروپا در زمستان پیش رو کمک نمی‌کنه. بر اساس این گزارش در صورت احیای برجام ایران احتمالاً میتونه صادرات نفت رو به 2 برابر برسونه، هرچند چیزی که اروپا به اون نیاز داره گاز و ایران عمده گاز تولیدیش رو برای مصرف داخلی استفاده می‌کنه. به علاوه ایران زیرساخت‌های لازم برای انتقال گاز به اروپا رو هم نداره. نیویورک تایمز میگه ایران برای انتقال گاز به تخصص فنی شرکت‌های نفتی بین‌المللی احتیاج داره که این شرکت‌ها احتمالاً تا انتخابات بعدی ریاست جمهوری آمریکا در سال 2024 و احتمال خروج مجدد آمریکا از برجام تمایلی به ورود به بازار ایران ندارن. در حالی که اروپا امید چندانی به تولیدات انرژی ایران نداره، اما گزارش‌ها از افزایش 40% حجم صادرات نفت و میانات گازی ایران به چین در ماه گذشته است. سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای میگه با اطمینان میشه گفت تحریم‌های آمریکا علیه ایران در دوران جو بایدن تاثیر بسیار ناچیزی بر تجارت نفت ایران و چین داشته یا عملاً بی‌تاثیر بودن. سارا بخشوری، مدیر مؤسسه بین‌المللی انرژی SVB از واشنگتن با ماست. خانم بخشوری، متوجه هستم که ایران امکانات فعلیش اجازه صادرات گاز رو به اروپا ممکنه به طور مستقیم نده یا مثل قطر امکانات LNG آنچنانی نداره، اما اگر ایران وارد بازار انرژی بشه آیا به کاهش قیمت‌ها کمک نمی‌کنه برخلاف آن چیزی که این گزارش نیویورک تایمز میگه؟ میتونست روی قیمت‌های نفت تأثیر بگذاره به خاطر اینکه به هر صورت 1 میلیون یا 1,500,000 بشکه از نفت صادرات ایران اضافه میشد. اما میشه گفت که وزیر نفت عربستان و کشورهایی که توی اوپک از ایشون حمایت کردن در واقع این تأثیر ورود ایران رو یک جور بی اثر کردن با این صحبتی که کردن که اگر قیمت‌ها شروع به افت بکنه و بازار عرضه جدیدی داشته باشه، عربستان تولید نفت خودش رو و کشورهای اوپک پلاس کلا تولید نفتشون رو کم میکنن که قیمت‌ها کاهش پیدا نکنه. بنابراین عملاً عربستان و کشورهایی که تو اوپک از عربستان حمایت کردن تأثیر ورود نفت ایران روی قیمت‌ها رو بی اثر کردن. اما در مورد نکته‌ای که نیویورک تایمز گفته که اروپا نیازی به نفت ایران نداره، حالا من دقیقاً نخوندم مقاله رو، دارم ترجمه‌ای که شما گفتین رو میگم، به گاز نیاز داره، من دقیقاً با این موافق نیستم، به خاطر اینکه الان بسیاری از نیروگاه‌های برق تولید برق اروپا به خاطر کمبود گاز سویچ کردن به استفاده از مایعات نفتی و زغال سنگ. بنابراین در این بحران انرژی که ما قرار داریم، حداقل در این ماه‌های 3 ماه آخر امسال، در زمستون امسال، نیاز به هر گونه حامل انرژی هست. اما خب ورود به بهار و سال آینده تاثیرات تقاضا ممکنه کمتر بشه، تولید از جاهای دیگه بیشتر بشه، ولی بله اروپا نیاز داره هم به گاز هم به نفت، ولی تولید نفت ایران انقدر زیاد نیست که بتونه کاملا جای روسیه رو بگیره یا اینکه کاملا بحران انرژی رو مشکلش رو حل کنه. در بهترین حالت تحریم ها برداشته بشه، به گمان شما روزی چند بشکه ایران میتونه صادر بکنه؟
قبل از اینکه تحریم‌ها علیه ایران اجرا بشه، تحریم‌های آقای ترامپ، صادرات ایران به طور متوسط روزانه 2,500,000 بشکه بوده و الان نزدیک به چیزی بین 800 تا 900,000 بشکه هست. البته این ببخشید حرفتون قطع می‌کنم، این گزارش اتحاد علیه ایران هسته‌ای رو نمیدونم اشاره کردم شنیدید یا نه. اونها مدعی هستن که چیزی نزدیک 1.3 میلیون، شاید الان شاید نزدیک به 1.5 میلیون ایران به صورت بخشش رو در بازار سیاه داره صادر میکنه و گفتن که دولت بایدن آنچنان که خیلی ها انتظار دارن تحریم ها رو اعمال نمیکنه، به خصوص برای صادرات ایران به آسیا و بعضی کشورهای منطقه. این گزارشی که گفتین همونطور که خودتونم الان اشاره کردین صادرات نفت خام و میانات گازی رو با هم مخلوط کرده، یعنی میانات گازی رو ما جدا حساب میکنیم ولی صادرات نفت خام ایران الان نزدیک به 800-900,000 بشکه هست. در مورد صحبتشون در مورد آقای بایدن، بله صادرات نفت ایران چندین برابر شد از زمان انتخابات آقای بایدن، از چیزی حدود 250,000 بشکه به حدود 900,000 بشکه، 1 میلیون بشکه در روز. اما خب کاملا بی اثر نشده، یعنی ایران هنوز هم الان که ما داریم صحبت کنیم در حد نهایت توانش صادر نمیکنه. بنابراین هنوز تحریم ها اثر دارن، ولی بله صادرات نفت ایران از زمان آقای بایدن به شدت افزایش پیدا کرده. سارا وخشوری، مدیر مؤسسه بین‌المللی انرژی SVB از واشنگتن، ممنونم. دعوای حقوقی وزارت دادگستری آمریکا با دونالد ترامپ دیروز وارد مرحله جدیدی شد. وکلای ترامپ دیروز دادخواستی 19 صفحه‌ای رو به دادگاهی در فلوریدا تحویل دادن و از قاضی خواستند تا برای راستی آزمایی ادعای FBI در مورد یافتن مدارک محرمانه در بازرسی از مارالاگو یک میانجی تعیین کنه. وکلای ترامپ میگن این مدارک اموال شخصی رئیس جمهوری سابق آمریکا بوده و FBI حق نداشته اونها رو ضبط کنه. وزارت دادگستری در بیانیه اعلام کرده بود ترامپ تلاش کرده تا مانع از اجرای قانون بشه. بعضی کارشناسا میگن هر دو طرف در چند روز اخیر لحن و تمرکزشون در مورد این پرونده رو تغییر دادن. آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، این که لحنشون رو دو طرف تغییر دادن دقیقاً اشاره به چه هست؟ ببین، ابتدای این داستان وقتی که مامورین FBI برای بازرسی رفتن به مارالاگو یا اونجوری که آقای ترامپ که یورش بردن به خانه ایشون، صحبت از این بود که مدارکی اونجا وجود داره که مدارک فوق سری است. حتی مطبوعات آمریکا بین اون خبرهایی که به نظر می اومد توسط خود FBI و وزارت دادگستری داره درز داده میشه به مطبوعات، در لابلای اونها میگفتن که بخشی از این اطلاعات ممکنه به اطلاعات هسته‌ای امریکا ربط داشته باشه، به کودهای اتمی آمریکا ربط داشته باشه. بعد از اون ما دیدیم که وقتی که افیدویت آقای ترامپ در واقع منتشر شد و اون متن دادخواستی که بخشیش قاضی گفته بود که ویرایش بکنن یا سیاه بکنن، قلم بگیرند، هیچ صحبتی از این کودهای اتمی و بحث هسته‌ای ایالات متحده در اون مطرح نشده بود. و بعد هم اونم خیلی کلی بود، میگفتش که اسناد طبقه بندی شده قابل توجهی گمان میکنن ماموران FBI که در خانه مسکونی آقای ترامپ در فلوریدا باشه. یعنی نگفت الزاما، منظورم این هستش که این استشهادنامه نمیگه که مدارک مربوط به برنامه‌های هسته‌ای آمریکا هم نبوده در این مدارک. درسته، اما نگاه به این بود که این مدارک، نوع مدارک اونجاست و اینکه چه مدارکی که اونجا وجود داره اونا خودش میتونه بحث باشه برای وزارت دادگستری که عمل کرده باشه و رفته باشه داخل. الان وزارت دادگستری میگوید که تمرکز این اداره بر 3 مورد قانون شکنی احتمالی از طریق آقای ترامپ هست که بالاترین اون این هست که مانع از اجرای قانون و عدالت شده. FBI و وزارت دادگستری میگویند که از ماه ژانویه 2022 با وکلای ترامپ در ارتباط بودند. حداقل نزدیک به 300 مدرک فوق سری و سری رو از مارالاگو خارج کردن یا خود تیم ترامپ به اونها داده. و در بخش دیگر از اونها وزارت دادگستری آمریکا میگوید که وکلای آقای ترامپ در واقع سعی میکردن که ماموران FBI رو گمراه کنن و بگن آقای ترامپ تمام مدارک سری و فوق سری رو به وزارت دادگستری فرستاده. از اون ور هم تیم ترامپ پشت سر هم و خود آقای ترامپ میگفتن که رئیس جمهوری سابق آمریکا قبل از اینکه بخواد از کاخ سفید خارج شه این مدارک رو از طبقه بندی سری یا طبقه بندی فوق سری خارج کرده است. اما در اون دادخواستی که شما گفتی که دیروز وکلای ترامپ به دادگاه دادن، صحبتی از خارج کردن مدارک از طبقه بندی فوق سری و سری مطرح نشده.
الان یک شرایطی که به قول شطرنج بازا دست به مهره بازیه و با رفتن به خانه ترامپ و ضبط این اسناد وزارت دادگستری در موقعیت عجیبی قرار داره. آیا میشه شرایطی رو تصور کرد که دادستان‌ها علیه آقای ترامپ شکایتی مطرح نکنن؟ ببین الان حدوداً یک ساعت قبل از این برنامه وزارت دادگستری و وکلای ترامپ رفتن به دادگاهی در فلوریدا. خانم آیلین کنن که اتفاقاً ایشون هم توسط ترامپ در اون دادگاه گذاشته شده، قاضی فدرال هست، ابتدا وای فای دادگاه رو بست، بنابراین خبرنگاران نمیتونستن به طور مستقیم بخوان خبرها رو مخابره کنن و یواش یواش روی توییتر جسته و گریخت ما شنیدیم. الان تمرکز بر این است که تیم ترامپ میخواهد که یک آدم بی‌طرف قاضی تعیین میکنه برای که اون چیزی که مدارکی است که FBI از خانه آقای ترامپ برده رو اون آدم بی‌طرف بره و نگاه کنه ببینه کدومش واقعا این مدارک فوق سری است و کدومش حتی شاید مدارک شخصی آقای ترامپ باشه که باید برگرده. و قاضی هم گفته که نظرش این است که در نهایت میخواد یک نفر که بی‌طرف باشه رو تعیین کنه که این کارو بکنه. وزارت دادگستری به شدت امروز با این قضیه مخالفت کرد. ببخشید حرفتو قطع می‌کنم آرش. همین الان CNN داره میگه که قاضی فدرال در این باره تصمیم نگرفت هنوز که همچین کاری بکنه، بذاره یک فرد بی‌طرف نظارت بکنه یا نه. بنابراین جلسه دادگاه به پایان رسید ولی قاضی حکمی در این باره صادر نکرد. ببخشید حرفتو قطع کردم. بله ایشون در واقع به تعویق انداخت، یعنی گفتش که ابتدا باید خودش بره و اون بخشی که وزارت دادگستری گفته بود که یک تیم فیلتر تعیین کرده، اون تیم فیلتر رفتن تمام مدارک رو دیدن، اون بخشایی که مال آقای ترامپ هست یا اون بخشایی که مربوط به وکلای آقای ترامپ هست و حرفایی که زدن و نوشتن رو اونا رو جدا کردن گذاشتن توی کارتون دیگری در واقع و بعد تمام مدارک فوق محرمانه و محرمانه رو گذاشتن در یک بخش دیگری. قرار است که اون آدم بی‌طرف بره و اونها رو خونه و ببینه که کدوم یک از اون ادعاهای FBI درسته. خانم قاضی آیلین کنان گفت قبل از اینکه این اتفاق بخواد بیفته باید خودش ابتدا اون مدارک تیم فیلتر رو بخونه، بعد تصمیم بگیره که آیا میخواد یک آدم بی‌طرف تعیین بکنه یا خیر. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. میشل باشله کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل متحد گزارش منتشر کرده که در متن این گزارش اقدامات دولت چین درباره اویغورهای مسلمان رو نقض جدی حقوق بشر خونده و گفته که رفتار چین رو میشه در زمره جنایت علیه بشریت طبقه بندی کرد. دولت چین همیشه به سرکوب اویغورها در اردوگاه‌های بازآموزی اجباری متهم شده. جانبه در بردگان اردوگاه‌های سینکیانگ میگن در اونجا در معرض عقیم‌سازی، کار سخت، شکنجه و تجاوز جنسی بودند. اما چین همیشه مدعی شده که این بازداشتگاه‌ها مراکز بزرگ آموزش حرفه و فن به اویغورها هستند. اما حالا در گزارش سازمان ملل عقیم‌سازی اجباری و اتهامات مبتنی بر شکنجه و تجاوز معتبر ارزیابی شدند. بنا به این گزارش دولت چین برای حذف سیستماتیک اویغورها از یک الگوی واحد و گسترده استفاده کرده. دولت چین هم در این مورد به شدت واکنش نشون داده و گفته گزارش سازمان ملل یک شوخی برنامه‌ریزی شده و نمایش ساختگی غربه. این گزارش مجموعی از اطلاعات نادرسته که از سوی دشمنان ما به عنوان اهرم فشار سیاسی برای چین عمل میکنه. دفتر حقوق بشر سازمان ملل همه این اطلاعات رو از نیروهای خارجنشین مخالف دولت چین گردآوری کرده و ادعای نادرست نسل‌کشی یا اردوگاه‌های کار اجباری رو باید دروغ قرن بخونیم که از سوی آمریکا و متحدای غربیش که البته قبلا هم سقوط کرده بودن علیه دولت چین مطرح میشه. علیرغم این انکارها مستندات زیادی درباره شکنجه، جداسازی و فروش اعضای بدن و تلاش برای چینی سازی اویغورها در اردوگاه‌های مخفی سینکیانگ منتشر شده. نازگل کنژتای خبرنگار پژوهشی از ترکیه با ماست. فکر می‌کنید این گزارش سازمان ملل متحد چقدر روی زمین میتونه در بهبود شرایط اویغورها اثر بذاره؟ قبل از هر چیز باید بگم که اویغورها ترک‌هایی هستند که اونجا هستند و در وضعیتی قرار دارن که در وضعیت بسیار بدی قرار دارن در زمین خودشون که به ترکستان شرقی معروفه و اونها
در واقع زمین اونها رو کلونایزه کرده و به استعمار کشیده اونجا رو و چین از 2016 رفتار خودشون رو در ترکستان شرقی به این ترتیب ادامه داده که مبتنی بر شکنجه و وضعیت بسیار بد برای اویغورها هست و از اون موقع به بعد به صورت سیستماتیک داره حذف میکنه این مردم رو. اینها در واقع شامل نه تنها کسایی هستند که در خود ترکستان شرقی زندگی میکنن، بلکه تمام اویغورهایی که در داخل چین هم زندگی میکنن میشه و همچنین در واقع کسایی که در خارج از کشور هستن دچار مشکل هستن که برگردن به کشورشون. میشل باشل همطوری که گفتین در واقع گزارش خودشون گفته که چینی ها حقوق بشر رو به صورت جدی در مورد مسئله اویغورها زیر پا گذاشتن. نه تنها ترک ها بلکه بقیه ترک ها شامل قرقیز ها و ملت های دیگه‌ای که ترک هستن اونجا مورد بدرفتاری قرار گرفتن. در شینجان من میتونم بهتون بگم که اینها همه بخشی از ایست ترکستان هستن. این گزارش 11 دقیقه پیش در واقع منتشر شد و به همین دلیل در واقع زمان کافی برای مطالعه این وجود نداشته. موقعی که در واقع این گزارش تقریبا 45 صفحه طولانی است و دارای نتایجی هست که میشه نتیجه گیری کرد که از طریق اینها که اقلیت‌های ترک در اونجا در وضعیت بسیار بدی قرار دارن و وارد بدرفتاری قرار میدن به صورت سیستماتیک و بر اساس قوانین و سیاست‌هایی که در اونجا وجود داره محدودیت‌های زیادی و همچنین محرومیت‌های زیادی بر اونها اعمال شده و اجازه نمیدن که حقوق بشر خودشون رو به صورت فردی و به صورت جمعی استفاده بکنن. اینها جرمی هستند که بر علیه بشریت انجام شده. من فکر میکنم که باید یک تصمیمی از طریق سازمان ملل گرفته بشه در این زمینه، چرا که این وضعیت نیست که قابل قبول باشه در حال حاضر و وضعیتی که داره ادامه پیدا میکنه، ژنوسایدی هست که داره انجام پیدا میکنه از طرف حزب کمونیست ترکی در حزب کمونیست چین در ترکستان شرقی و اینها مثالی هستند مانند تبت و بقیه گروه‌های اقلیت دیگه که در چین هستند، مانند منصوری در چین که در واقع نشان دهنده اینه که وضعیت حقوق بشر در ترکستان شرقی بسیار بد هست و سیستم ممنونم از شما. نازگل کنجتای خبرنگار پژوهشی از ترکیه با ما. عباس معروفی نویسنده و ناشر تبعیدی ایرانی در آلمان درگذشت. معروفی با انتشار رمان سمفونی مردگان در سال 1368 شناخته شد. تا کنون 7 رمان بلند، 10 داستان کوتاه و نمایشنامه و 2 مجموعه شعر از او منتشر شده. او بنیانگذار مجله ادبی گردون بود و در سالهای انتشار اون از 1369 تا 1374 سردبیرش رو هم بر عهده داشت. معروفی بعد از توقیف مجله گردون ناچار به ترک ایران شد و به آلمان رفت. او در اونجا خانه هنر و ادبیات هدایت رو بنیانگذاری کرد و نشر گردون رو به راه انداخت که آثار ادبی نویسندگان ایرانی رو منتشر می‌کرد. معروف از 3 سال پیش به بیماری سرطان مبتلا شده بود. مهرگان معروفی دختر زنده‌یاد عباس معروفی از آلمان به ما پیوسته. خانم معروفی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. همکارم شبنم آذر پیشتر در یک بخش خبری دیگر گزارشی در مورد پدرتون داشت، گزارش دیدنی هست. در بخشش اینطور توصیف کرد او رو که بیشتر به مبارزه علاقه داشت تا پیروزی. شما به عنوان دخترشون چقدر میتونید این رو تایید بکنید در موردش؟ سلام میکنم به شما و بینندگان عزیزتون. تسلیت میگم به جامعه فرهنگی و هنری. بله، بابا خیلی اهل مبارزه بود. من اینو میتونم کاملا تایید کنم.
و در یک مسابقه که همین اواخر هم فکر میکنم با خود ایران اینترنشنال بود انجام داد، در مورد مبارزه سیاسیش میگفتش که بعد مبارزش با سانسور در ایران به طور خاص که من در اون مبارزه شکست خوردم ولی به این افتخار میکرد که مبارزه کرد. چقدر این مبارزه رو در خارج از ایران، در آلمان هم به نظرتون با موفقیت دنبال کرد؟ ببینین بابا خیلی سعی کرد که همیشه خودش باشه و کار خودش رو انجام بده و هدفش همیشه این بود که همیشه کتاب بخونن، زحمت بکشن تو این راه و واقعا همیشه بچه ها رو تشویق به این کار میکرد، بهشون با کمال میل زانو میزد و بهشون کتاب میداد و همه تلاشش رو کرد تا آخرین لحظه، تمام تلاشش رو کرد برای. بسیاری از ایرانی‌ها به خصوص بعد از انقلاب 57 مهاجرت کردن به کشورهای غربی. گمان می‌کنم برای شاعر و نویسنده فارسی زبان به خصوص مهاجرت‌های این چنینی بسیار دشوارتر هست، چون در کشور مقصدی که میرن فارسی زبان آنچنان زیادی نیست. پدر شما اما نه تنها مهاجرت کرد بلکه جوایز ادبی به راه انداخت، بنیانگذار انتشاراتی بود در آلمان. چقدر سخت بود، شما که نمیدونم در جریان سفر با او همراه بودید یا نه، چقدر سخت بود مهاجرت به کشور دیگه و دوباره شروع کردن از صفر؟ ببینید طبیعتاً مهاجرت برای پدر من خیلی سخت بود. برای هر هنرمندی مهاجرت خیلی سخته، بلکه یه هنرمند با فرهنگش، با زبونش کار میکنه و وقتی میاد توی جایی که یه زبون جدیده و یه فرهنگ جدیده طبیعتاً خیلی به مشکل برمیخوره. طبیعتاً برای ما هم همینقدر سخت بود و روزای خیلی سختی رو گذروندیم، خیلی سخت، ولی ما همدیگر رو داشتیم، به خاطر همین تونستیم از پسش بر بیاییم. ممنونم از شما. مهرگان معروفی، دختر زنده عباس معروفی از آلمان با ما. و به این ترتیب میرسیم به پایان 24 امشب. ممنون از همراهیتون. برنامه رو با تصاویری از ساختمان کنگره به پایان ببریم.